زرش پلو یه غذایی که من نمیدونم چرا تا یه قاشقشو میخورم درونم یه انرژی خیلی شادی پیش میاد. سلام رفقا، چطورین؟ آقا من این زرش پلو با مرغ خوشمزه رو که دیدم رژیممو شکستم. اصلا نمیتونم، رژیممو شکستم. فوق‌العاده است، مخصوصا این سس مخصوص قرمزش که بی‌نظیرش میکنه. به به، خوشحال میشم اون قلب پایینا قرمزش کنین تو منم برم تو کارش. به به، اخ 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 اخ. مرسی که قرمز کردین، خوشحال میشم به جمع ما اضافه بشین. جاتون خالی. بابا باریکلا، چی درست کردم. بی‌نظیره. آخ آخ آخ. بهشت واقعی. بیا اینجا یه دونه لیمو ترش وسط کار بزنیم. از این سس رو دوباره بدیم. به به. به من عاشق این کتکوتیم. درست صدی. یه دونه رون مال بچهای پشت صحنه است. بچه فوق‌العاده بود واقعا، بی اقرار میگم جاتون به شدت خالی بود. وای مخصوصا این سسش.